دمپوی چیه؟ این دمپوی چیه؟ مال منه. میخوام ببریش کدام؟ همینجا. این خونه چیه؟ این خونه چیه؟ خونه توه. خونه هم فتاییه. خونه عمو فتایی. بیاد اداز ترویی بینه. چی میخوری؟ چی میخوری؟ ها؟ دایی چی میخوری؟ گردو؟ چی میخوای مامان؟ ماما باید بگو چرا مامان؟ برو ببینم. بهش گفتم. ایگو اپراتور. پیچی کنی رو؟ کل قولی کرکری و خب ما خواهم چیز سنگینی ناشتامون سرش ده بعد گم تا برداشته هم چیزی سرش شاید تا چوکرش برطرف بگو؟ ببین این ببینی باده الان برداشته راستش خیلی بهتر رو بیه مثلا اینا صافیه و قولی هم ده از بین بره خیلی گیرونه سنشون مثلا ایرو کلان کره ایرو باد ده بره بینی مانچنه؟ آه. این فرشویی که اومه بردش خب. این سا اینطوری شده چی ما؟ بیا بیا دختر قشنگم برو تو اتاقت بازی تا مامان ظرفا رو بشوره تو بیا پیش من داری بهونه میگیری گل دخترم لیلا شکلات میخوایی؟ شکلات کدوم؟ قرمز میخوای؟ همینم قرمز بود مامان همینم قرمز بود اما فرد من ما پوستش رو باید به سطح زباله باشه جانم بیا بیا بگو الو بده بازش کنم مامان جونه بگو الو بگو الو قطع شد بده یه بار خودم زنگ میزنم بهش گریه علکی نداره بده جواب الو مامان مامان جون زنگ زده بودی جانم چی بوده؟ الو سلام مامان خوبی؟ قربون سلامتش ممنون تشکر جانم زنگ زدی؟ ها نمیش باشه چشم قربون خدا مامان جون به خاطری که تو نخواستی باهاش حرف بزنی
خداحافظی کن گوشی قطع کن. ماما الان میام قربونت برم خداحافظ. الو مامان جانم پیاز تا کنم اگه نبی هم اسمونو میارم. مامان پنیر پیتزا داری؟ باش خدا. بله شلوار رو بس کن مامان بیاد بریم. قربونت برم. اونا رو جمع نکردم من. بزن اونا رو جمع میکنم. با دمپاتو پوش. دمپایت کجا؟ ها؟ زودی بیا. بودو مامان عشق من بیا خدا لهر من ببینیم پیاز داری اینم پیاز دارم مامان جون. اول لینا بیا بقله ما درش اینا ببریم. اما تو چیزی تو دستش نیست داره فیلم میگیره گوشی خودش هم تو دستش نمیتونه اون محکم هم چه آیفون زنگ میخوره ها توری
نیمه خیلی لنانه دوست که خب مثلا اسپوری میکنم وقتی ایره خیلی بمونه کنیم هرچی هم بهشون بگم مثلا محل بمونه اپراتور بله بلد بمون ایدی زنگ هرزه جوابشو نداره چه زنگ زد؟ دو سه دقیقه جوابشو ببینید چشمی مثلا انگار ترس دارم دوست ندارم جوابشو به فکر کنی نیاموش حالا تو واقعا نیخش یا به خاطر شرایط دیگه حرفلا ببین یکی خب پسر خوبیه و خوشتی پرد هستی چی شکی نیست خب بله ولی شرایط ما اونجور که باید بود نیست اصلا حوصله مبارزه کردن نارم حوصله جنگیدن نارم بابا سلام. سلام بابا. خوبی؟
صدا بری چازده کار می؟ تازه کار نه حالا خدا خوش خبری نبی یکی دمه در از یک بودا با برین پسینه حالا با پسین با خیلی نکتا خود رو زد نه هنی ها یک رو زد تا رو زد یکا با بزاد داده ما بزاد گیرو کشی رو بیا الان بودم چه یه دوتانه پسین جهر کنیم بریم رو برن کنیم بزاد پسین هرچ محلی هلا او با یکی بگیر دمه برای لباست هم از تا چوی برم برای همون جایی که بوار عیدیدم مشون یا چه روی؟ یه بحثی با قرآن داشتم که آمی فرمکار شکایتش که بعد بابام واسطه که رضایت بده و ببینه من چه خبره چه اگه چیز جدی نیست رضایت بده آقا با تا دست رو چی اونجا؟ نه آماده نی خب آمادهش که نه آماده نی آره درست کوی فرید با روسی مامانم میچرد نکن نه بگم با مامان رفت رو رمون زنم و اینو دیگه کاری دارم نمیدونم بلا نه کار داشت راست بعد نه هیچی اصلا بد نکن نه من اصلا هیچ من چیزی برای تا یه چوی برام سفت بگو چیزی چه نه؟ نه کو حضرات مه؟ کیو مزدش مبر؟ تا الان روشنش نکردین بابا؟ ها. دست درد نکن ممنون بلشم خودم بشی چی خب چی خبر بود طرف؟ سلامتی هیچ با فرشون ای تو چشی بان دلایو بخو حالا فعلا بلشته نام سرش من درست نیو من شاسینش خب خاطر که شاسینش جا و چیز وسط الان یه چیز سنگینی بینیم سر یه درست چه بازی نه؟ دوباره برگرد سر جا خود هر فرشینه کشیره همینطوری با ایدین خوشناسی همی که من شهادتی داستی یه بنده خواهر موقع کشان در بی مراسم دیدیم خب خیلی کمکم کسی چشی کن همین اسباب کشی و از یه حرفه یه بلان غذا درست کرده آورد و نیرسین شما غذا درست کنین داشت غذا آورد سین داشت آقا خب یه روز هم خون رم کمکشون ای داشت جوی چین رنجا چی بید؟ رنج جوی کمنسیش کشیمش جوی بعد تا دوش نه پری زنگ زیر کارم دارم با هم دارم فامون یه غذای چی خردیم بعد و سال گو مخشم ببرد بعد خواستگاری کنم بعد خیلی من برخم خیلی ناراحت رو بیام من بعد گم یک ازادار بیام نباید حرفه بزا یکم مثلا شرایط چنارم مثلا موکی هنی نونم مزار میرم کورنه موکی هنی تکلیف مونم مشخص نیست خب گرفتاری زیاد مسترمه مثلا یا آقا چطور میرم گم بعد مامانم من دوش که مزار اینای سنگ قبر اینای باش تمنه درومه گو پت جواب را داشته یا جواب مصرد گم مثلا باش حرف نزام فقط بری که همون میام
نه خوب کاره که الان خواستی بهش بگی ما خود تا چلوم هیچ کاری نیتونیم انجام بدیم. اصلا نه خب هیچ اش نگویم ده مامان آجو ترمه که با هم حرفزه نه بعد درامون گم خب باشه شیگان دوش اومه هونمون وش درامون شرایط شیگان گم یه زینه بیوه یا یه بچه‌ای دارم صبح داد حرف بزنه بود حرف بزنه دیت حرف بزنه بدرا بگو تو مجرد بیریسی چرا ای زینه بیوه نیستی نونم تی ترسی دور مجرد اینه بسته که هلاسی بچه بیاورده همه این حرفه لویزیم گویم و این انتظار بهت ناشتم که بخیر در این شرایط هم بگی گو مخواه نگم که حالا همه کار انجام می فقط گم که من فکر کنی بعد خدا این حرف هم رمزه ولی اصلا مخوام ندلم راضیه یعنی داشت کنه؟ خوشگاه خوشگاه؟ خوشگاه ها بعد گم نه دلم راضیه نه دوست دارم که مثلا اینطوریو بابا ما حالا تا چله من ندیم هیچ کاری نیتونیم. نه خواهم دونی و ماست چه بهت بگم چون دوش ونگو یا با بابا باتینا حرف زنم خب اگر احیانا اومه ای رو یه حرفی یه چیزی با شمازه خودتون ردش کنین اصلا نبوینیش گردن ما که بگین تا با دوار صحبت کنم بینم من نظر دوار چنه اصلا اش بگین الان ما اصلا جدا از یا خود نظر خود چنه که ردش کنی یعنی ها خواهم ردش کنم چون شرایط مو با قایدین اصلا جور نیداره این اصلا مو خواهم یه بچه‌ای دارم باید بدونم چه کسی باید بیاسیم و چه کسی بله بگم الان در شرایطی نیستم که بخوام و یه فکر کنم که یکی دوباره زنده مو بود یعنی خب بعد حرفی نیسته ولی خب منتها شادم او بابای از ته دل بخواد یه نمیدونستی؟ نه خب طالبش هم فکر نکنم بار کردم پس آدم نباید همین یه باره بیا به درا بگو آقا نام کنم یا بینی واقعا او آقا از ته دلی خواد کاروایی فارن ناره که تو چه دوری یا نوری یا بیوه یا نبی خوش منی گم حتی گم شایی نه همه شایتیه بعدم اصلا تا ما چله من ندیم به هیچ وجه نتریم با هیچ که صحبت بدونم مخوام مشکویم گم ما هنی مثلا رخت سیاه بترمونه مثلا گم با هنی ریشه کوتاه نه که ما خونه اسلام نکنیم وشی چله گویم گم مثلا نبا حرف نگو فقط گم وش فکر کنیم حالا تا بعدش هم خدا گم خوشم گو دلیل بر بی احترامی هیچ وقت ندونش فقط ترسیم یه وقتی یکی دیگه زیتر پا پیش بنه و مو مثلا بعد نگوی بگم بعد سو احساس گناه تفون کنم بگم ایترستم یه کاری نه انجام بدم ولی انجامش ندایم حالا گم با تمش چون با مامانی گم وش گمت بگو فکر کنم ده شلوغ پلوغ و ده نترسد بگو ما یه هفته ده داره که چیله بده میشه این هم فکر نکنم تا بعد چلون بیام حالا اگر هم من بالاخره ما یه جوری باشون صحبت کنیم ردشون خود نیکنیم یه مثلا ردش کن اصلا نیخوام ردش کنیم به نظر ما خود یه جوری بگه دوار میام که ما نرسام جلو اصلا دوست نارم مثلا انگار ازدواج کنم اگر خود دوست ناری اونه جنبه جداگونه بابا هی به شماره بابات بخوام باید صحبت کنم تا خون حرف به بابات بزنم نه بابا تا بعد از شلوم هیچ که شماره نده مترجمون چه؟ بعد شلوم عمله اگر شماره دوی طوری نی اگر هم اومین هم اشکال ناره مترجمون چه؟ نه بشینیم صحبت تلمون نکنیم تا بینیم نظر خود شدیم میخواست با داشت بیا به نظام خوش تنان خواست مردونه با تا حرف بزنه خوش و فیناره بابا چون ما هیگام من نخون رازم نخون وادن اول باید با داشت یادداریش اینه بیاین بعد واسه چه بعدها چه ترین با فامیلشون بیاین نه دونید چه بابا من گو چون تو الان نظرت منفیه ما اول با بابات صحبت کنم که تو نراضی کنه بعد خانواده رو بیارم ای تو گوه نه که درو میگه اونی نیان اصلا اون راضی هستن یا نه بیشتر هستی همین هم مثلا اون ناراضی بون هی دوباره با جنگ دعوا بکنیم که بگیم ها بیامونه بخواه و از این اصلا دمون تعملی که دوباره هی جنگ دعوا کنه من نارم همین رخمه برم با دورم یه زندگی آرومی تشکیل بیم رخم چه کنم؟ ما زندگی هم یه خود نیست که بگی تو خودت دوره بالاخره چه آخرش باید تصویر زندگی خود بگیری یک
دوم اگر یه آدم خوبی بین زندگی بالاخره باید چه خاطر همین دولتن که او کار انجام میده. ها ما یه چند رو دستمون بند بیده که همین دیمون رو خدا کنم. پیام تم خوند رو منم بعد از ظهر انشالله یا ترتیب شیطان چشم یا مصرف خدا نکنه چه بود؟ خب یا اول نگیری دست کنیم نه بابا مخابرات ها بیقدر تلفن زنگ خوره. یه صوبی داریم دیگه ما والا امروز میرستیم نه والا ولی صبح اول وقت چشم دست در صبح مزدی یا بخوام بیایم چه شو زنگ بزه دیگه چه صبحی حرکت کنم مساعد هفت بیتر تو یه زنگ به ما بزن بابا تو من کیا سلام دخترم. وای ماما دخترت اذیتم کرد. ماما چه؟ گشنته؟ فرینه نمیتونم بابا سلام گشنمه؟ نه والا نه نانوش چه؟ سلام بابا جون کجا بودی؟ اوی بابا جون پس سلام آه خوبی؟ چی گرفتی؟ سلام خوبی؟ ممنون بابا جون اذیتم کرد یه بوس بده دختره. بابا جون وقتا یخمن گرفتیم ساعت براش گرفتم خب برو خب بیا اینو براش مرسی. گرفتم گفت اذیتم باید تا اینم زن بود زودتر ساعت داره دخترم هزار نسیزی بابا جانم نونم نرایم حالا همون موقعی بی کسی عید رای ها؟ هم موقعی کسی عید رای مامانی یه مایتابه بیان تا بابایی ذرت درست کنیم نه برو مایتابه رو پیش مامان جون میگی بیا تا ذرت درست کنیم دخترم نیست مثلا با مو بیام درست کنیم من اینا رو بشورم زیر آقای بابا اینو اوشیم کمه بکنم ها؟ اینم اوش کمه
چیه بابا؟ چنه؟ یه نمشگان اوریشه چون همش اینه نخه همش درست کنی بریزی با قاشق بیا یکم بریز خوبه؟ نه بریز بازم بریزم؟ مامان کشم بس یه خوردم ماما چرا دارم کشت؟ بیا ها؟ چرا دارم ماما کشت؟ تا میره بی؟ یکم میره نیست نه بریز خیلی نامردی. همه جا بسه یا ماما از کشت خب درست دامر دادیم بیشتر بیزایی بس این خواهد کنی پیزا نه بیا خب کنی پیزا هم بیا نه بابا جون تمرین آشتا رو بیاره بله بابا جون از دسته بزنم؟ همه شد؟ دسته پارت بریز بس سس هم آماده کو بابا سرشه بینی بابا؟ نه بود تو وارد نمک چایی کم بزن نمک ناله واسه تا این پنیر پیزایی بله بس باشه بمانه یمونه خب آنه میشه بکش؟ نه بابا ساعت کافه خان بخور زودی بیا بخوایم زارت بخوریم شلوار تو بشی دوش او بزن که میتون فلفل هم بیا فلفل نه ها؟ یا مگه نه فلفل که فلفل سیاه میتون بیا کن فلفل سیاه باش یه چی درستی کنیم ما هم یه چی درستی کنیم حالا اینه بیا تا درست کنی سیاه نه چیه بابا؟ فلفل سیاه بله. بزن یه زیاد تندش نکن یکی نخوره نه همه خود بابا بیا. سوس بریزم من نریزم سوس نه خیر کم هم مثل بریم بیارم نبرم نه بس زیاده با پنیر پیزا نمیشه پنیر پیتزاشم بس من زیاد کنیم با چیپس هم بیارم پنیر پیتزاشم خیلیه چیپس ها بیادری سرش بله پپراتو بیسکویت دست درنک بله نمره اینه که من آجی یه فرن شیشه هست فرن سنه من بسیار باطمه بله بگرم چه درستش کنم کاپوچینو نیستش فرن نی با نه در نبود اگر نبود نباید بره دکتر کو چیپس ها توش تو اینو؟ آه. چی گفته؟ Muoio. خیلی Ne هم vivo? Come devono? بود؟ Via. Baba via. نه بیایی مال بس Allora, nacco. بفرمایید.
کیه؟ کل ما یکیه که کار وقت بریم ایده خالدی؟ برای بگیریش که اینی با رشته خوبی شده اگه برای بگیریش که اینی رشته بفهم بفهمه سلام سلام، خوبی؟ خوبی؟ سلامتی؟ سلام بفهمه خوبی؟ خوبی؟ بفهم خوبی؟ خبر؟ سلامتی باش شهرمنده میخوام تو سلام خوبین سلامتی نزد برای رگم خیلی خوش اومدین. مقدار باید با صحبت کنم و خاطر میره چه خوبی؟ حالت خوب؟ خوشی؟ سلامتی؟ چه خبر؟ خوبی؟ ممنون بخشی مزاحمتی به ما نه خواهش کنم ممنونت عزیز کدایی؟ خونمون بودم اومدم اینجا پیش تو خونه‌شون چیکار کردی؟ شیطونی کردم اون وقتی دعوا کرد. مامانش ما مامان چی؟ مامان هوا آره مامانش نه یا بشی بیا ماما بیا اینجا بشین اما ادی چیکار کرد؟ بیا اما ادی چیکار کرد؟ آقای دی انگار میبرم خبریه خدا برات خب من با خانواده تیمی صحبتی کنم خب به تو هم میرم مخواب جواب بدایم یا شما منی کم با هم مزده کنیم خواستم برم نظر خانوادت سن اصلا خانوادت مهم نظر خمه از خانواده هم دارم یا شو یه تا بزنش آمی ولا باشولی صحبت کرد نه تا وقت با کلیه روزی کنیم به هر حال آقای که خودتون ببینید ما یه مراسمی داریم این دستگاهمونه مردم به حضور برسه به تا این مراسممون رو انجام میدیم که دیگه کاری نداشته بودیم مثلا چه بالاخره صحبتمون با هم نه من خوب میدونستم که تا 49 ماه رست داری همون همینطوریم ولی خب خواستم همینطور اومده بود صحبت کرده خانواده چیزی خب نآوردم مثلا فقط خب من با جنابالی صحبت کنم اونم مثلا نظر تو چنه حرف تو چنه اصلا از این کار ناشته حالا تو بگه یه سال بیا ولی خب اومدم فقط بنام تکلیف چنه پس ناشتم یه احترام سرکار یا مذاکره بود والا ما اصلا آقای خالدسی نیستم که چلم بره یه سال یا 2 ساله کلا اصلا خوب راضی نیستم نه که راضی نبام سی شما اصلا کلا قصد ازدواج دارم شما یه دوست خوب نیستیم و اگه دوست داشتین بعد از یا هم دوست خوبمون مونین و اگه هم دوست هم ناشتین که زمان به خیر ما رو به سلامت ماما اذیت نکنه نه خانم نه خانم اذیت نکن ماما ایدی اذیت نکن یبش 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 انده حرف ما هم آورد دیگه به نظرم دیگه این نشستن فایده ناره بابا اینطوری تصمیم عجولانه هم نگه ارزم بازره برسه ماما برو خیلی باید تو من خود ششم میدونی فاطمه یه دوری داره دیدیش با وضعیت زندگیش هم دیدی که چطوره با اون وضعیت مثلا چه تو خود راضیه که با فاطمه زندگی بکنی؟ ما فکر نکرده یا ما خوشمون برم ما از شرایطی که صحبت کنین این چیزا خبر دارم و اینکه بیمش واقعا چطور درستی زندگیش تلاش کنه چه زن خوبی هستی هم یه تصمیم گرفتم مثلا پابونو پیش اگر نه اگه فکر میکنم جلو نیومم مطمئنم
الان ما خوشم واقعا میخوام بچه‌شم فرق نمیکنه با بچه خودم هیچ فرقی نمیکنه نسوزی رو ولی خب هر چیز جنابالی دست به اگر میگی فعلا صبر کنیم ما صبر کنیم تا من خدا چه قابلی ما خود تا چلم صبر کنیم فاطمه ولی خب تا فاطمه راضی نیست اگه با خودم میگم چه یه مدتی صبر کنیم تا با فاطمه با هم برین صحبت چند روز کنیم. با هم با فاطمه صحبتی کنم حرفن میزنم دست دارم بعد از اون به حضورت برسه جواب قطعی شد تا هم چه بالاخره با داد با بود صحبت کن یه بچه داره روز نیست میگم چه یه عمر زندگی خیلی یه عمر با هم زندگی بکنیم بالاخره باید پدرت بدونسته و مادرت بدونسته و ددید بدونسته بوده میگم چه این همه باید این خانواده درجه یکی تو باید بدونسته بود که چه کاری خیلی انجام بدی که صبحش نیاین ای رو بگو آقا ما خو اطلاع نداشتیم کسی که اطلاع نداشته بود چه مثلا علیکی دور شده به یکی اونن هم تو در جریان منه باشون صحبت کن منم چی خواهش چه بفرمایید بفرمایید گوش دارم ولی هر آخر میزنم راضی نیستم الازه موقعتونم را کچی کنم با ورسی با مامانت بریم تو با ایدی کار دارم دیوار من بودش من آمانو نمارده بود مانو تو کلی برسیم بریم تو یه از کامله هم جمع کنین این رو بگو ممنون بهش بگو ممنون بوست کنم اما ایدی خواه بوست برو همینجاست تو برو تمرین تو دم برو بگوزیم بریم تو جونم کلی ای تو خود دونی این بنده خدا سی آینده بیشتر سی آینده همین دورشی ترسه که داره چه سفگیری کنه و هی آقا چه ما راضی نیستم اینو یه بی ترسان صبح هزار یه اتفاق بیفته بعدم پس با دورم هم خودم بدبخت کنم هم دورم بدبخت کنم تو خود یه تا خط ایره کی گمچه بله از اون بزرگ برسه الان که چه با این نیت پاکی میری رو بهتون بخون با فاطمه صحبت کنم چه تا من اکتران یه چند تا جلسه اسمش بیا یکی با هم صحبت کنیم شاید خدا کمک دلش راضی بوده اگر بودی که فقا اگر هم نبودی که برای ما دلخواه نبودی دست دارم بزرگی کردیم و شرمانده تا ما الان این موقع من بزام تا بیام اینو و اخشین شرمانده دست در نکن خدا حافظ ممنون قربونه نیخوابیم قربونه نه دست در نکن قربونه ممنون خواهشی کنم نیوزی خود قربونه خدا حافظ خدا رنگ گرفتم؟ رنگ از چه؟ اش بگم چه بنده خدا نوشت بگم چه که تو و فاطمه مثلا مکان ما بستم بنده خدا چه اینقدر التماس کنه گو این دوار شما دوار خون دوست دارم خامش متجگم چه ولی منتها چه تو و فاطمه ایدونی سر بالا جواب دیم فاطمه خوش از صبح بیا بگو مامانو بیا بابا بالاخره من یه چی مجبورم که خوشحال بگم مجبورش رو رفت کنه خوشم اتفاقا اول همین حرف وایسته گم حقیقت دونی فاطمه سی خاطر چه قبول نکنه سی خاطر همین دوارش قبول نکنه که چه صبح اگر یه خورده کم زیاده بودی ایگاه هم زنده خون نبودی بود همین دوار اینمو خون مجبورم ولی شما هم یه خورده سوس بگیرینیش تا چه اگر واقعا این جغله این دوار دوست داره برای زمان زندهش مامانیه میخواد دخترشو بخواد چی؟ مامان جونه میخواد در دخترم گیلاس بیاره نه تکام کنی گیلاس هم عزیزم گیلاس بخواد تکام کنی برای دخترم گرم بخوره بفهم بیا مامان بله نه این هستاش روز اینجا ای مامان ستایه
نگاه این چیه ماما این؟ اینو بخور. نمیشه. میمیزه؟ این چیه؟ انگوشه. اداره چه؟ این چیه دخترم برم؟ من گیلاس می‌خورم. نمیشه. این چیه؟ نمیشه. اینه. این چیه؟ ماما لیلا این چیه؟ حالا خیلی چه کنی فاطمه؟ دختر باباش. دختر باباش. نان دختر باباش. نه چند بار باش تو برای جایی برگردیم. بابا تو بابا. تلاش کن. بابا جون خوابید ماما. آبی. وقت با اصابت تکو تمام چی بود؟ بعدی چه با هم درستین زندگی. حالا چونشان اصرار کنیم باش حرف بزنم ما با قول تو شایدم او کسی بود که ما بخوامش. حرف طوری نیست حرف است بزن اگرچه درستی اینه ترس هم خیلی تو سلام زودی خواهد نگیم که چه نگیم بابا تنکی بگو مثلا منه گو ایشای طوری کنیم نه اما خوشه من نیستم نه اگر هم سیل نابیام اندم خدا بلی لان زخت کنم اندم من این دور زمونه همه و هم یه همدم که باش حرکتش بزنه در دل بکنه مثلا بدون من غم شادی پشتشه یه کار اشتباهی که بدون حداقل هو پشتشه دم نیاز داره ولی بازم یکم نگران لنا بیام آخه دورم بچه‌یه اگر بخوام مثلا بچگیش خراب و بوسی خاطر خوشبختیمو کم سیم سختی خب خراب حالا باید صحبتی کنم ببینم من اگه چی و اونا با قرآن اصلا چی بکنم دستان تک تک تو هم نخورد ایولا بوده بیوتام برای جایی باش برای حالا صبح خام لنان برام پارک بگردونم ببینی زنگش زنگش زنم بوده تازیاری با چی؟ با اما اما ایدی ایدی میری باش؟ میری باش؟ اما ایدی آره؟ اما ایدی رو دوست داری ماما؟ دوست داری بابات بشه؟ نه آره دوست داری بابات بشی ماما؟ دوست داری اما ایدی بابات بشه؟ آره؟ وای من قربونت برم فاطمه لینا هم دوست داری داره چه چکار داری تو؟ دکوتا بیو دوستش داری اما ایدی رو؟ میخوای اما این مامانی با اما ایدی ازدواج کنه؟ هم؟ آره؟ من عروسی کنم با اما ایدی؟ ها؟ وقت میشه بابات بعد باید بهش دیگه بگی نباید بگی بابا اما ایدی باید بگی بابا باشه؟ ها؟ باشه ماما؟ ما کسی کرده خودتا طوری نیست تو خمره بذار بخوره بذار بخور بعد برو صورت میای بخوابونمه؟ بخور خب مامان جون بیا تو دست بکش تو سر من برای من رلایی بخون تا من بخوابم بیا لا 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 بله لاله بو بلنگ از کوچه می ناله دلم نگو میخوام نگو ساله میره تصادف کرد. میره کی تصادف کرد؟ میره این تصادف کرد. میره کدوم؟ میره نگو میره بگو شوهرش شوهر کی تصادف کرد؟ شوهرش ایلوی. کجا بود؟ قربونت برم عزیزم کی تصادف کرد ماما؟ بیا پیش مامانی بخواب بیا ماما گرگه پیر دندونی رو برام گرگی پیره دندونی بگو نه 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 قشنگ بگو ماما چی کنی؟ قشنگ بگو لا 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 بگو گرگی پیره دندونی نه نخوری خودت میدونی بیا نه پاپا پاپا. این بابا مال اما اپراتوره ماما ها؟ این بابا مال اما اپراتور ازش اجازه بگیر بعد بخور بگو اجازه میدی بخورم؟ اجازه میدی میخورم. خوردش دوست دارم. بودو ماما تو. بودو مامان جون ببر مامان جون